محال ممکنه که ایرانی باشی و با این ارور 403 یا اون متن مشهور یورکلون دازنا تفر میتو تاکسس دیز وبسایت مواجه نشده باشی. امروز توی این ویدیو میخوام براتون سرویس های مختلفی رو معرفی بکنم که با استفاده از اونها میتونید توی تمام پلتفرم ها تحریم رو دور بزنید. داستان تحریم و فیلترینگ از این قراره که خیلی از وبسایت ها توی ایران فیلتر نیستن بلکه تحریمن و برای اینکه بشه این تحریم رو بشکنی نیازی که به DNS کانکت بشی. من امروز توی این ویدیو اومدم سرویس های DNS مختلف رو روی پلتفرم‌های مختلف، روی وبسایت‌های مختلف و روی سیستم‌های مختلف بررسی کردم و نتیجه‌شو می‌خوام تو این ویدیو بهتون اعلام بکنم که آقا مثلا اگر می‌خوای به گوگل کانکت بشی، بهترین DNS چیه؟ اگر می‌خوای به اسپاتیفای کانکت بشی، بهترین DNS چیه؟ اگر می‌خوای روی iOS DNS نصب بکنی، راه حلش چیه؟ همه اینا رو تو این ویدیو می‌خوام براتون بگم. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو، بچه‌ها برای حمایت از من، این کار بزرگی از تو نمی‌خواد. اصلاً اگر حوصله منو نداری، ویدیو منو بذار پلی باشه، گوشتو بنداز کنار، خودت برو به کارات برس. فقط بذار این ویدیو من تایم طولانی‌تری پلی بشه که من واچ تایم بگیرم، چنل زودتر به درآمد برسه. خیلی لطف بزرگی در حقم میکنی، خدا سر شاد. اصلا دمت گرم واقعا. خلاص برای اینکه از من حمایت بکنی، ویدیو رو همین الان لایکش بکن، کامنت بذار برام، من دیگه نمیدونم، سابسکرایب بکن، زنگوله اینا، خلاص اینا حمایت میشه از من، واسه میشه من انرژی بگیرم. دمت گرم، مرسی. کلت. خب بچه، من قبل از اینکه بخوام وارد موضوع بشم باید به مخاطبین بگم که آقا DNS اصلا چیه، فرقش با VPN چیه. ببین بچه، خیلی وقتا شده که ما VPN مون روشن بوده، رفتیم توی گوگل یا رفتیم توی اسپاتیفای، برامون این سرویس ها کار نکردن، برامون همون ارور 404 دادن و خلاصه نذاشتن ما کارمون رو انجام بدیم. این علتش اینه که VPN شما IP شما رو مخفی نمیکره. یعنی چی؟ ببین بچه، سازوکار VPN دیگه فکر کنم اکثر تو میدونین دیگه، شما به یه سرور توی آمریکا توی هر جای کانکت میشی و از طریق اون سروره هست که میتونی به وبسایت های فیلتر شده دسترسی داشته باشی. اما DNS کاری که میکنه دقیقاً همینه که میاد IP شما رو مخفی میکنه. یعنی چی؟ یعنی آقا گوگل گفته هر کی از ایران به من ریکوست داد و محدودش بکنه، نذار به این وبسایت من دسترسی داشته باشه. DNS کاری که میکنه اینه که میاد IP شما رو مخفی میکنه. یعنی گوگل دیگه نمیفهمه که تو داری از ایران بهش ریکوست میدی که از سرویسش استفاده بکنی و اینطوری میشه که تو به سرویس گوگل دسترسی پیدا میکنیم. ما کلا تو ایران علاوه بر مشکل فیلترینگ، مشکل تحریم رو هم داریم که اینا دوتا موضوع جدا از همه. حالا برای اینکه شما بتونید همزمان یه VPN داشته باشین که اون VPN برای شما مشکل تحریم رو هم حل و فصل بکنه، اینه که شما باید به اون VPNتون، حالا اگر کلاینت، اگر ویتوره، هر چیزی هست، روش DNS ست بکنید. خیلی از VPN ها، مثلا من SPDify استفاده میکنم قبلا، خودش قابلیت اینو داشت که DNS کاستوم روش نصب بکنید. یعنی مثلا میومدی DNS شکن رو روی اون VPN نصب میکردی و هم VPN برات کار فیلتر شکن رو انجام میداد، هم کار تحریم شکن رو. اگر که VPN تو قابلیت اینو نداشته باشه که تحریم رو برات بشکونه، مجبوری که هی بین تحریم شکن تو هی بین VPN سویچ بکنی. یعنی مثلا میخوای بری داخل گوگل، بعد VPN تو خاموش بکنی، تحریم شکن تو روشن بکنی، میخوای بری توی وبسایت فیلتر شده، باز بعد اینو سویچ بکنی. من دهنت سرویس خاله. تنها راه حلش برای اینکه همزمان جفتشو داشته باشی اینه که بری از یه جای VPN خریداری بکنی که همزمان جفتشو بهت بده. یعنی اون طرفی که سرور VPN زده واسه تو، رو سرورت بیاد این داستانو پیاده سازی بکنه که VPN تو بتونه تحریم برات دور بزنه. این هستی. حالا نکته مهمی که در رابطه با سرویس های مختلف تحریم شکنه که توی ایران هست اینه که سرویس های تحریم شکن مختلف توی ایران قابلیتشون و توانمندی هاشون فرق میکنه. یعنی چی؟ میخوای مثلا به کال آف دیوتی کانکت بشی، الکترو بهترین گزینه است. میخوای به سرویس های گوگل کانکت بشی، شکن بهترین گزینه است که توی دیسکریپشن لینک همش براتون میذارم خاطرتون راحت باشه. میخوای به اسپاتیفای کانکت بشی، باز 403 آنلاین برای من بهترین خروجی رو داد. این احتمالاً بخاطر اینه که سرویس های مختلف سازوکارشون برای تشخیص هویت IP شما فرق میکنه. یعنی اسپاتیفای از سیستم دیگه استفاده میکنه، شکن از سیستم دیگه استفاده میکنه. کلا این قضیه باعث میشه که تو نتونی برای همه تحریم ها از یک DNS استفاده بکنی. گرفتین چی شد داستان؟ به خاطر همینه که شما باید سرویس های مختلف DNS رو استفاده بکنی، ببینی که آقا کدومش برای تو جواب میده، برای پلتفرمی که میخوای بهش دسترسی پیدا بکنی و اون پلتفرم تو رو تحریم کرده. حالا من توی دیسکریپشن هم لینک همه وبسایت ها رو میذارم، هم لینک یه وبسایت براتون میذارم که اون وبسایت بهتون میگه آقا DNS برای کدوم مثلا شرکت یا وزارت خونه یا اصلا داستانش کلا چیه. اون وبسایت همه چیزو بهتون میگه. حالا یه چیز دیگه که این وسط میتونه تجربه شما رو از استفاده از تحریم شکن بهبود ببخشه اینه که طریقه استفاده از اون تحریم شکن رو شما بدونی که آقا بهترین راهش چیه. اول اینکه تمام دیوایس ها، یعنی از اندرویدش بگیر تا iOSش بگیر، از توی تنظیماتش معمولا میشه DNS ست کرد. یعنی مثلا توی iOS شما وقتی میخوای به یه وایفای کانکت بشی، روی اون علامت تعجب اگر کلیک بکنی، میتونی اونجا برای خودت دو تا
IP4 DNS ست بکنی توی تنظیمات وایفای، اما وقتی میخوای روی نتورک گوشیت DNS ست بکنی داستان فرق میکنه، بعد داری پروفایل بسازی. حالا داستان ساختن پروفایلش من توی ویدیوی دیگه بهتون میگم که بتونید پروفایل کاستومایز شده برای خودتون بسازین با مقادیر و با IP های متفاوت. اما داستانی که هست اینه که شما باید بتونید داخل وبسایت 403 آنلاین برین و اونجا پروفایلتون رو دانلود بکنین رو استفاده بکنین. من یه ویدیو خیلی کوتاه همین بغل مقلا براتون میذارم که بعد اینکه پروفایلتون توی 403 آنلاین دانلود کردین چطوری فعالش بکنید توی گوشیتون. این از بحث iOS که گفتم آرایدم گفتم چطوری میتونید استفاده بکنین. اما داستانی که هست اینه که بهترین تجربه من باز برای استفاده از DNS هم روی ویندوز هم روی اندروید این بوده که اپ مختص اون سرویس رو نصب بکنم، یعنی برای شکن روی اندروید قشنگ برنامه‌اش هست میتونید روی نصب بکنید استفاده بکنید. 403 آنلاین هم اپ اندروید داره، اپ ویندوز هم داره، شکن و مطمئن نیستم اپ ویندوز داشته باشه یا نه، از اپش استفاده بکنین و به جای اینکه بخواید تو تنظیمات گوشیتون اونجا DNS رو بزنین از اپش استفاده بکنین، تجربه بهتری بهتون میده. چرا تجربه بهتری بهتون میده؟ به خاطر اینکه شما وقتی که وی پی ان تون رو روشن میکنین، خصوصا تو ویندوز من این مشکل خیلی داشتم، من وی پی ان رو روشن میکردم ترمیم شکنم کلا اون مقادیری که ست کرده بودم غیر فعال میشه میپرید، من باز بعد اون مسیر طولانی رو طی میکردم میرفتم داخل تنظیمات توی IP4 و فلان و اینا باز DNS ست میکردم و از اپش استفاده بکنین خیلی راحت ترین. و یه چیزی که هست توی ایران خیلی شکن افتاده سر زبون و استفاده مردم از شکن خیلی استفاده میکنن، ولی تجربه من اینو گفت که 403 آنلاین حتی از شکن هم برای من بهتر کار میکرد. فقط مونده برای یه چیز دیگه براتون DNS معرفی بکنم و اونم برای دسترسی پیدا کردن به بازی مختلفه برای گیمرهای عزیز. ببین خب الکترو که اکثرتون باش آشنا هستین، رادار هم باش آشنا هستین، شکن و 403 آنلاین اینا هم باش آشنا هست، اما من باز اینجا توی حالا یه جا چند تا عکس براتون میذارم که این باز DNS های مختلفه برای اینکه شما بتونید از DNS های مختلف توی بازیاتون استفاده بکنین. علتش هم اینه که خیلی وقتا برای خودم پیش اومده که مثلا توی کار اف دیوتی وارزون میدونم وارزون پلیرم خیلی رفتا توی وارزون مثلا من اومدم از DNS استفاده کردم DNS رو زدم مثلا پینگم رو نابود کرده. میگم بچه ها ببین واقعا همینه، DNS های مختلف با هم دیگه فرق میکنن، حتما حتما DNS های مختلف رو تست بکنین ببینم از کدومش بهترین نتیجه رو میگیرین. اگر مثلا میخواین بازی بزنین DNS هایی که براتون اینجا گذاشتم رو استفاده بکنین دونه دونه ببینم کدومش رو بازیتون بهتر جواب میده. کلی DNS اینجا هست، کلی هم تو دیسکریپشن هست، همش استفاده بکنین. امیدوارم که مشکل تحریم براتون حل بشه. شاید موفق و پیروز باشین بچه‌ها. امیدوارم که ویدیو امروز به کارتون اومده باشه. ماچ به کلای تک تکتون که خیلی عشقین، خیلی گلین، خیلی اصلا عالی. اصلا من نمیدونم چی بگم راجع به مخاطبم. اینقدر اصلا پرفکتن لعنتیه. خلاصه امیدوارم ویدیو به کارتون اومده باشه. کامنت بذارین برام، کامنتتون میخوام جواب میدم. و تا ویدیو بعدی شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. یادتون نره که ویدیوی کاستماایز کردن و پروفایل iOS رو حتما ببینید. حالا من ویدیوشو رکورد کردم، توی اند اسکرین همین ویدیو براتون لینکشو میذارم که آقا واسه iOS چطوری VPN چطوری پروفایل DNS ست بکنی. آره اصلا همین دیگه. تا ویدیو بعدی خدافظ.